تاله از خودت پرسیدی زندگی دقیقا همون چیزیه که میخواستی؟ چقدر از خواستهات محقق شدن؟ یاد بگیر توی زندگیت هدف داشته باشی، هدف و خواسته های واضح و مشخص. سعی کن خودتو توی آینده، یعنی وقتی که به خواسته ها و اهدافت رسیدی ببینی. اونقدر این کار رو تکرار کن، هر روز هر شب، تا باور کنی به خواسته هات میرسی. برای رسیدن به اهدافت نیاز نیست کارهای عجیب و غریب انجام بدی، فقط کافیه که قدم‌های کوچیک ولی متوالی رو برداری. یادت باشه که باید بزرگ فکر کنی ولی کوچیک شروع کنی. قدم‌های کوچیک تو رو به هر خواسته‌ای میرسونه. تنها کسی که میتونه جلوی تو رو بگیره خودت هستی. هیچ دشمنی بیرون از تو وجود نداره. تنها کسی که میتونه بهت کمک کنه خودت هستی. هیچ دوستی بیرون از تو وجود نداره. همه چیزهایی که تو برای رسیدن به هدفت میخوای همین الان پیشته. پس منتظر نباش تا همه شرایط مهیا بشه و بعد حرکت کنی، چون هیچ وقت این اتفاق نمیفته. اگه حرکت کنی همه چیز خوب و عالی میشه. اگه حرکت کنی شرایط فراهم میشه. باور کن، از همین امروز شروع کن. روزی یه صفحه کتاب بخون. روزی 30 دقیقه پیاده روی کن. روزی 20 دقیقه مناجات کن. یادت باشه هیچ کس کامل نیست. تو همین الان هم خیلی خوبی. تو همین الان هم فوق‌العاده‌ای. تو همین الان هم بهترینی. خودت هم میدونی که تا به حال اگه با ایمان حرکت میکردی چیزای فوق‌العاده‌ای رو به دست میآوردی، ولی همیشه دنبال بهونه و توجیه بودی. اگه حرکت میکردی، اگه گامهای کوچک ولی متوالی رو برمیداشتی، تا الان شاید یه کتاب خوب نوشته بودی، یه آهنگ خوب ساخته بودی، یه تخصص خوب به دست آورده بودی. خیلی از افراد ایمانشون رو از دست دادن. اونا حرکت نمی کنن. اونا خودشون رو باور ندارن. اونا خدا رو باور ندارن. اونا به دنبال رشد و پیشرفت نیستن. اونا شغلی دارن که اصلا دوستش ندارن. اونا با کسایی ارتباط دارن که همیشه باعث ضعفشون میشه، ولی بازم ارتباطشون رو حفظ میکنن. وقتی شما هدفی ندارید که براش حرکت کنید، دارید با سرعت هرچه بیشتر روحیتون رو نابود میکنید. یادت باشه که وقتی حرکت میکنی تا به هدفت برسی، وقتی که صبحها زودتر بیدار میشی و شبها دیرتر میخوابی، اون وقته که داری واقعا طعمه زندگی واقعی رو میچشی. در غیر این صورت تو یه مرده هستی که فقط داره نفس میکشه. وقتی به هر کدوم از اهداف و خواسته هات میرسی، استعدادهای بیشتری درونت شکوفا میشه. قدرتهایی توی خودت پیدا میکنی که قبلا نمیدونستی اونا رو داری. با رسیدن به اهداف و خواسته هات شخصیت تغییر میکنه. تو به قدرتهای خودت پی میبری. اعتماد به نفست بیشتر میشه و این یعنی خوشبختی. این یعنی زندگی. تصمیم بگیر که میخوای معمولی باشی یا عالی. تصمیم بگیر که میخوای جز کدوم از آدم ها باشی. چند تا دلیل برای رسیدن به اهدافت پیدا کن و براشون حرکت کن. و یادت باشه که هر چقدر دلایل بیشتری داشته باشی، انرژی بیشتری برای حرکت کردن و رسیدن به اهدافت پیدا خواهی کرد. اگر اونجایی که باید باشی نیستی، اگر از وضعیت راضی نیستی، یادت باشه که این موضوع هیچ ربطی به دولت و شرایط خانواده و شرکت و رئیس و کارمند نداره. این فقط به خاطر خودته. اگه برای رسیدن به اهدافت حرکت نکنی، اون وقت مجبور میشی ابزاری بشی برای اینکه دیگران به خواسته هاشون برسن. قبول دارم، قبول دارم، بعضی وقتا تو مسیر رسیدن به خواسته ها و اهدافت اوضاع سخت میشه، ولی مسائل و سختی ها جزئی از زندگی هست. اونا اومدن تا تو به خواسته هات برسی. اونا اومدن تا خواسته هاتو واضح تر بشناسی. سختی ها دوستتن، رنج ها دوستتن. اگه به گذشتت فکر کنی، توجه میشی که بزرگترین پیشرفت ها و موفقیت هات موقعی به وجود اومدن که با تمام وجود به مشکل و رنج برخورد کردی.
اونا نقاط عطف تو شدن، رنج ها باعث پیشرفت و حرکت تو شدن. اگه همیشه همه چیز بر وقف مرادت باشه، تو هیچ وقت حرکت نمی کنی. مثل یه مرداب فاسد میشی، متعفن میشی. اما یادت باشه، باید مثل یه رود جاری باشی. جاری باش و حرکت کن، به سنگ ها و موانع سر راهت برخورد کن. زخمی بشو اما ناامید نشو. خسته بشو اما نشین گریه کن. افسرده نشو. عصبانی بشو اما توی خشم باقی نمون و باز حرکت کن. نفر آخر شدن خیلی راحته. فقیر بودن، تنبل بودن، بدبخت بودن خیلی راحته. اما تو به دنیا نیومدی که فقیر باشی. تو به دنیا نیومدی که بدبخت باشی. تو به دنیا نیومدی که ضعیف باشی. از هر لحظه برای خوشبختی و حرکت استفاده کن. اصلا مهم نیست که قبلا چه کسی بودی. از همین الان شروع کن و همه چیز رو تغییر بده. یادت باشه هیچ کس به جز خودت مسئول زندگی تو نیست. اولین قدم برای تغییر پذیرفتن تمام مسئولیت زندگیته. اگه میخوای منتظر کسی باشی هیچ وقت به جایی نمیرسی. وقتی حرکت میکنی نیروهای غیبی به کمکت میان. شرایط، آدمها و اتفاقاتی که تو رو میتونن به هدف برسونن به سراغت میان. البته اگه با ایمان حرکت کنی و منتظر کسی نباشی. هیچ وقت توی دایره راحتی خودت نمون. هر روز به دنبال چالش جدید باش. هر روز به دنبال یاد گرفتن یه مهارت تازه باش. هر روز بخوای یه کمی بهتر باشی، کمی بهتر از دیروز باشی. کمی صبورتر، کمی بخشنده تر، کمی مهربون تر، کمی با ایمان تر. زندگی ارزشش رو داره. تو فقط یه بار به دنیا میایی. طوری زندگی کن که بتونی به خودت افتخار کنی، تا خدا به تو افتخار کنی. طوری زندگی کن که موقع مرگ حسرت هیچ چیزی رو نخوری. یادت باشه هر لحظه ممکنه این فرصت زیبایی زندگی رو از دست بدی. پس هیچ زمانی رو به بتالت نگذر. طوری زندگی کن که بعد از مرگت از تو به عنوان یک قهرمان یاد کنن، کسی که خوب زندگی کرد و زمین رو جای بهتری برای زندگی